با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگر در خدمتتون هستم. امیدوارم که با تمرین و فعالیت‌های مختلف روزانه بتونید زندگیتو به طور خوبی مدیریت بکنید. همونجوری که بارها گفتم تمرین خیلی مؤثره، مخصوصاً علاوه بر این که اون ناحیه و قسمتی از بدن رو که آسیب دیده میتونیم به بهبودی خوب برسونیم. علاوه بر اون، بر فرض شما وقتی نیم ساعت برای رانتون تمرین انجام میدین، خب این هم برای زانوتون خوبه، برای مچ پاتون خوبه، خیلی از این تمرین‌ها برای کمرتون خوبه و در نهایت شما رو یه جورایی به طور غیر مستقیم، چیزی که ما مرتب در مطب انجام میدیم اینه که با همین تمرین بر فرض برای ناحیه ران که شروع میکنیم، بعد چند جلسه این شخصی که تمرین نمی کرده را به فعالیت‌های و تمرین‌های کل بدن میرسونیم و با یه سری فعالیت‌های دیگه مثل راه رفتن، دوچرخه سواری، شنا کردن باعث میشه که این شخص بعد چند ماه کامل زندگیش عوض بشه. و بارها از مریضان بنده شنیدم که وقتی که تمرین میکنن و بعداً به جنرال اکسرسایز یا همون تمرین‌ها و ورزش‌های کلی برمیگردن، واقعا زندگیشون دگرگون میشه. حتی یک بیماری بنده داشتم که کارش خیلی کار خوبی داشت و داروهای جدید رو تو کشورهای مختلف اروپایی پرزنت میکرد. در واقع وقتی داروی جدید میومد، این علنا به من گفت که بعد اینکه اومد فیزیوتراپی برای شونش درد میکرد، بعدش که بنده اینو به ورزش آوردم و واقعا هیچ 60 سالش بود، هیچ تمرینم نمیکرد، بعد 5-6 ماه به من پیام داد، گفت نوید من حتی درآمدم هم جالبه که زیاد شده. گفتم چطور؟ میگفت دیگه ورزش میکنم، هفته 3-4 دفعه عضو باشگاه شدم، مرتب میرم میام، از نظر روحی بهتر شده، خوابش بهتر شده، غذا خوردن ما بهتر میشه و حتی آداب معاشرت ما با بقیه هم بهتر میشه. چرا که وقتی یه رو 20 دقیقه نیم ساعت ورزش میکنی، روحیتون بهتر میشه. 10 ها فایده داره که دیگه نمیخوام به جزئیاتش برسم. خب بنده میخواستم یک برنامه برای مفصل ران درست بکنم، منتها بعد اینکه برنامه تموم شد هفته پیش دیدم واقعا حیف، هنوز خیلی از تمرین های مرحله دوم آسیب ران موندن که تصمیم گرفتم این هفته رو هم به تمرین های مفصل ران بپردازم و نشون بدم که شما پکیج کامل اونو داشته باشیم. اگه یادتون باشه برای زانو، برای کمر هر کدوم 4-5 تا برنامه بنده تهیه کردم که تمرین ها را از مرحله اول شروع میکنیم، کم کم میریم به جلو تا به اون فانکشنال اکسرسایز در واقع برسیم که بدنتون آمادگی انجام هر کاری رو داشته باشه. برای مفصل هیپ هم اینجوری شد خود به خود، چون تمرین ها زیاده، پس شما تمرین های هفته پیش رو انجام میدین. اگه بیننده جدید این برنامه هم هستین، برین تو وبسایت و یوتیوب و تلگرام برنامه هفته قبل رو ببینید که یک سری آناتومی و اینتروداکشن در رابطه با آسیب های مختلف مفصل ران داشتیم و چند تا تمرین هم در آخرش برای شما نشون دادم که تمرین های مرحله اول بود به حساب. و امروز تمرین های قوی کننده بیشتری رو برای مفصل ران نشون میدم که امیدوارم اینها رو هم در ادامه انجام بدین. خب به آسیب های مایچه و تاندون و بافت های مختلف مفصل ران فعلا کاری نداریم. اگه اونها رو هم دارین، تمام این تمرین ها برای شما خوبن. ولی به همون آرتروز که نگاه بکنیم، چه اگه در شرایطی هستین که جراحی نکردین، اینا رو میتونید بعد 2-3 هفته بعد از تمرین های قسمت اول الان به این مرحله رسیده، بدنتون آماده شده که شما لودینگ بیشتری بدین. و دلیل اینکه تمرین ما سنگین تر میکنیم بعد 2-3 هفته هم بارها گفتم، به خاطر اینه که بایستی اندازه نیرویی که ما به بافت آسیب دیده وارد میکنیم مرتب بره بالا تا بتونه به اون حالت اپتیمال برسه، در واقع به جایی برسه که شما راحت راه برید، پله برید بیاید بالا پایین، اگه کارتون با پا و ایناست بتونین راحت انجام بدین و یا ورزش انجام بدین که در نهایت هدف اینه که تمام مردم با یک آسیب ران، حالا چه قبل از جراحی چه بعد از جراحی پیش ما میان، ما اینا را از صفر مطلق یا مثلا میلنگه اینجوری داره میاد
شروع میکنیم تا به جایی که بتونه برفرض بدوه، بتونه از پله بارا پایین بره، دوچرخ سواری بکنه، هر ورزش و اسپورتی که دوست داره هم برای اون مفصل و فیتنس و سلامتی بدنش خوبه و هم مخصوصا بتونه یه سری فعالیت‌های ایروبیک مثل دوچرخ سواری و پیاده روی و اینا رو انجام بده که برای بیماری‌های قلب و شش و اینا لازمه. چرا که اگه کسی که آسیب هیپ گرفت و بعداً در سن 50 سالگی برفرض به خاطر اون درد تمام اینا رو کنار بگذاره، خب معلومه 5 سال بعد ده ها مشکل دیگه هم پیدا میکنه. پس به همین خاطر مهمه که شما هر آسیبی که در بدن دارید اونو خوب بکنید که بتونید تمرین ها و فعالیت هایی رو انجام بدین که برای قلب و شش و مغز و دستگاه داخلی شما مؤثر باشه. و الا با یک آسیب زانو یا ران اگه ما بخوایم تمام فعالیت ها رو کنار بگذاریم که دیگه متاسفانه اوضاع وخیم میشه و یا بتونیم به کارمون برگردیم. خیلی ها به خاطر آسیب های شدید از یک روز تا چند روز تا چند هفته نمیتونن برن سر کار، که با این برنامه های فیزیوتراپی باز ما مردم رو به کار برمیگردیم. پس به طور خلاصه وقتی که یک بیمار میاد پیش ما، بر مبنای هدف و ابجکتیو های اون بیمار ما خودمون رو هماهنگ میکنیم. یکی میخواد برفرض بره دو، یکی میخواد بره دوچرخ سواری، یکی میخواد بره فوتبال بازی میکنه و شده الان همون بیماری که در برنامه پیش اشاره کردم در سن 50 سالگی تعویض مفصل هیپ کرده، الان تنیس بازی میکنه و اینا را نمونه زیاد داریم، یکی دوتا نیست. منتها بازم میگم شما نمیتونی برید تنیس بازی بکنی با اون هیپ مصنوعی. اون تمرین میخواد. تمرینم بارها گفتم فرمول به شما جواب میده. به همین خاطر توصیه میکنم از شما بیماران عزیز که فقط دل به اون دستگاه های مطب های همکاران در داخل کشور خوش نکنید، ولی اگه میخواین برگردیم به فعالیتاتون بایستی تمرین و انجام قرار بدین و کم کم بریم بالا. خب پس تمرین های سری پیش رو انجام دادم. امروز باز میریم به سراغ تمرین های بعدی. دستات اینجوری بگیر، یکم یواش میارین دستات پاهاتون رو میزنید به دستاتون. اینا در واقع باز تمرین گرم کننده در حالت سر پا نشون میدیم که خیلی عالی. و ریلکس پلیز، that's fine. یکی بعدی دستون اگه لازم شد میگیرین به جایی، این ران رو میبرین جلو و میارین عقب. هم برای این پایی که روش وایستادین خوبه، تمرین خوبیه، و هم رو دامن حرکتی این ران الان کار میکنیم. بعد یکی بعدی that's enough. میریم بیرون و میارین داخل. منتها میگم اگه مسن هستین یا لازمه حتما دستتون رو بگیرین به یک جایی انجام بدین. و یکی بعدی هم میچرخونید خیلی راحت از چپ به راست و راست به چپ. خیلی عالی. خب بعد اینا رو دستا به کمر میگیریم، باز کمر رو گرم میکنید یه دقیقه. اینا همش 2-3 دقیقه طول میکشه، هم برای مفصل هیپ خوبه و هم و اپوزیت برعکس. و چپ و راست باز چند دفعه میرید و روتیشن که اینا رو تو برنامه مختلف نشون دادم. و هدفی هم که بنده اینا رو تکرار میکنم اینه که میخوام شما دیگه از بر بشین، عادت بکنین بهش و برای هر تمرین و ورزشی قبلش باز 4-5 تا تمرین گرم کننده ما انجام بدیم که بدن آماده بشه. خب یکی بعدی دستات رو اینجوری میگیرید، فرض میکنید که یک صندلی پشت سرتونه و میرین که بشینید، ولی قبل از نشستن میایم بالا که تمرین اسکوات در واقع. این تمرین خیلی برای مفصل ران و مایچه های باسن و پا، چون این مفصل رو نشون دادم که سری پیش، از این جلو مایچه های پا از جلو و مایچه های باسن از عقب، مایچه های شکم از اینجا، مایچه های اینا همه به هم وصلن و باعثی تمام اینا تقویت بشن که بتونن این هیپو سر جاش نگه دارن. پس 2 تا اسکوات انجام میدین. دفعه اول بدون وزنه، میتونین 15 تا انجام بدین. اینو در واقع از همون هفته اول دوم میتونید انجام بدین بعد اون تمرین مرحله قبلی.
و کم کم میریم بالا. یکی بعدی یه وزنه 5 کیلویی میذاریم بالای شونتون. اگه هم چیزی ندارین تو خونه، یه کوله پشتی 4 تا کتاب بندازین تو، 2 تا بسته شکر بندازین تو. خب پاهاتون اندازه یک کم از شونتون بیشتر باز میکنید و اسکوات انجام میدین. دوباره don't go all the way down please, just a little bit. آفرین. keep relax and repeat. اینو 2 تا پس دفعه اول رو یک 15 تا بدون وزنه انجام میدین. دفعه بعدی یه 10 تا با وزنه 5-6 کیلویی انجام میدین. خیلی خوب. یکی بعدی با همون وزنه میان 1 دقیقه رو یک پا وای میستین. منتها اگه برفرض شما جراحی کردین، تو هفته 3-4 هستین، دیگه باید حتما دستتون رو به یک جای بگیرید که بالانستون به هم نخوره، یهو بیافتین یه وقت خدای نکرده مشکلی براتون پیش بیاد. وقتی now change the leg please. وقتی جراحی میکنید حتما تا اون 5-6 هفته اول خیلی دقت بکنید که باعث دررفتگی نشه یا پارگی و اون زخم و اینا مشکلی ایجاد نکنه. خب بعد که یکم قوی تر شدین، وزنه رو میبریم بالا که حالا ما اینجا وزنه داریم. اینو میذاری پشت دوباره و هفته مثلا 5-6 رسیدیم دیگه. اینو اسکوات با اسکوات با وزنه 10 کیلویی انجام میدین که خیلی خوب. یه 10 تا دیگه با وزنه بالاتر انجام میدیم. باز با همون وزنه بالاتر روی پا 1 دقیقه وای میستین که الان تمام این مایچه ها دارن کار میکنن که بتونن این حالت رو حفظ بکنن. آفرین. و پای دیگه 1 دقیقه در این حالت وای میستین. تونو در حالت قدم وای میستین و اولش در همون هفته 2-3 هفته اول یکم رو جلو خم میشین، رو زانو. Yes, that's remain straight at this stage. و میرین جلو و میایین پایین. خیلی عالی. الان اینو انجام میدین. در هفته 4-5 میرین دیگه در این حالت انجام میدین که خیلی تمرین خوبیه. یه تمرین دیگه ای که خیلی خوبه برای بالانس و از همه مهمتر قوی کردن مایچه های ران و کمر، که اولش دستتون میگیریم به یک جایی، 1 دقیقه رو همچی بالی وای میسین. اگه اینم نداشتین خیلی راحت البته میشه اینو خرید، ارزون هم هست. یه بالش کوچک بذارین زیر پاتون، رو همون وایسین و ریلکس چنج د لگ تو رو هر پا با مدت 1 دقیقه وای میسین. اوکی. خیلی عالی. که بعدن که قوی شدین میتونین سینگل لگ اسکوات انجام بدین. روی این میری بالا و حالا میری پایین روی یک پا. این پا را ریلکس بکن. Just keep this one relaxed. Yes, don't go too far. خیلی ریلکس. اولش میریم پایین. ببینید الان قبلا اینو تو برنامه گفتم، الان زانوش و پاش تو یک خط نیستن. شما سعی کنید که تو یک خط باشه. منتها اینا سخته و عالی. اشاره کردم که تمرین ها باعث رو اصول بره بالا و فشاری که به بافت میاد بیشتر بشه. خب در این حالت پا را صاف میکنید. اوکی. خب حالا این پا ثابته، اینو باز میکنی و میبندی. خیلی راحت. عجله نکن. slowly please. keep going. نفس عمیق بکش. آفرین. و انجام میدین. اوکی. that's enough. یکی بعدی اینو میرین تا آخر. keep going. pull it. now hold there. now اینجا حدود 20 ثانیه نگه میدارید و بعد یواش یواش 1 2 3 4. one more. slowly. 1 2. no you're coming too fast. 1 2 3. خیلی سخته اینا برای همون. بعد پای دیگه رو انجام میدین. this one. خب پس اولی میرین 10 تا pull and relax. آفرین.
یکی بعدی میرین و 10 تا نگه میداری. hold on please for 20 second. و یکی بعدی میای جلو و میشماری 1 2 3 4. یکی بعدی با همین کش این پا را میکشیم بالا و پایین، بالا و پایین. اوکی، خیلی راحت، تمرین خیلی خوبیه برای تمام بافت‌ها، مخصوصا به ران شما خیلی کمک میکنه. و بعد این پا را میکشیم بالا و پایین. slowly return. Very good. resist, hold on, resist. Very good. And slowly return. خیلی عالی. That's fine. 2 تا تمرین دیگه در این حالت برای کمر و زانو نشون میدم. اینو میاریم بالا بالا بالا. more up and down slowly. خب این کتنداگه که برای خیلی از keep going please. کمرتون خیلی خوبه بعد جراحی چیز. بعد میرین تا عقب قشنگ ریلکس لاین داون very good. میکشین خیلی راحت، تمام مایچ‌های باسن رو کش میاره. رانو اکستند میکنید، میکشین تا آخر و میایین جلو. اگه جراحی نکردین بعد آفرین در این حالت نشون میدین. عالی، خیلی تمرینای مفیدیه برای کل ناحیه ران. up and down up down. اوکی، up down. خیلی عالی. now stand up. خب در کنار اینا حالا به 10 دقیقه پیاده روی شما انجام میدین در یا هر روز یا روز در میان. و این پیاده روی رو هم بعد این تمرین‌ها رو که گرم کردین، حالا چه تو خونه چه بیرون، حتی اگه لاکداون چیزی هم بود، قرنطینه چیزی بود، تو ببین همینجا اینو قدم بزن. keep walking. ببین خیلی راحت slowly میتونید just some walking. میتونید شما 10 دقیقه راه برید، پس هیچ مشکلی نداره. یک مدل دیگه که تو راه رفتن برای آسیب هیپ خوبه، اینجوری راه میرید، میارین میزنین به دستتون و راه میرید. خیلی خوب. در slowly please. yes. اوکی. پس ببینید تمرین های مفصل هیپو با یه سری گرم کننده ها شروع کردیم، بعد شروع کردیم یک سری تقویت های خیلی آسون و بعد رسیدیم به تمرین های با فشار بیشتر که در این برنامه براتون نشون دادم. در آخرش هم باز چند تا تمرین کششی انجام میدیم برای ناحیه ران که اینا رو حالا خدمتتون نشون میدم. خب اولیش خیلی راحت میرین تاچ توز میکنید. زانوهاتون مکشور بکنید که خم نباشه، چون نمیشه زانو رو صاف کرد و رفت پایین. زانو صاف باشه و میرین پایین. 20 ثانیه نگه میدارین، یه 3 دفعه تکرار میکنید. خیلی خوب. that's fine. یکی بعدی دستون میگیریم به لبه میز. hold the table please. no just stay there. hold the table. no hold like this. حالا این پا را میگیرید و it's okay. just touch it. این مایچه اینجا رو کش میارید و برای اینکه مؤثرتر باشه به جای اینکه الان اینجا رو هولد بکنید فقط این مایچه کش میاد، ولی دستتون میارین اینجا رو هولد میکنید که این مایچه شینتون هم کش بیاد. حالا برای شین اشاره کردم، شین یه برنامه حتما میذارم. خیلی خوب، اونم کافیه. یکی بعدی go for split. خب پاهاتون رو باز میکنید، بعد little bit more. اوکی. خب حالا 2 تا دست رو میرین touch these toes. both hand. اوکی. اونجا وای میستین 30 ثانیه نگه میدارین. البته اگه جراحی کردین یا مفصل جدید دارین اینا رو باید انجام ندین در این حالت، برای قبل از جراحیه. و طرف دیگه اینا هر کدومو
2-3 دفعه میتونید نشون بدین و یکی بعدی you go for this one in us come knee like this and then hands in and inside elbow inside. حالا هول میدیم به طرف بیرون زانوهاتونو. خیلی تمرین خوبیه برای مایچ‌های داخلی ران که نشون دادم تقویتشون هم با فشار میدادین. خیلی خوب، اونم کافیه. یکی بعدی در این حالت میرین و این انجام بده، اینو بچرخون به طرف داخل. ریلکس پلیز، ریلکس. اوکی. در این حالت میرین و نگه میدارین که مایچه داخل رو باز بکشه و در این حالت کش میارین که اینم هول میدین به طرف پایین اینجوری. اوکی و ریلکس. تhank you. ریلکس. خب این تمرین های کامل مفصل هیپو برای شما نشون دادم. امیدوارم که به طور مرتب انجام بدین و اگه مشکلی، سوالی، ناراحتی دارید میتونید با بنده تماس بگیرید. در صورت امکان در خدمتتون خواهم بود و پاسخ میدم. ولی حتما برنامه رو ببینید، انجام بدید تمرین را و نتایج رو خواهید دید. در اینجا به پایان برنامه میرسیم. برای شما آرزوی ایامی خوش و سالم و تندرست دارم و امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. روز و شب خوش. خدا نگهدار.